बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुहस्सिलीन व मुहस्सिलात अज़ीज़। इमरोज़ मा लेक्चर पंजुम इक़्तिसाद را در زبان دری تشریح میکنیم. امروز ٹاپک ماست مارکت ایکولیبریم چپٹر نمبر 4. در این بخش ما بایر او سیلر خریدار و فروشنده را یک جای مطالعه میکنیم که وہ کدام عوامل است که به وجه او قیمت کمودیٹی تعیین میشه، وہ کدام فورسز است که وہ قیمت کمودیٹی را تعیین میکنه و وہ کدام عوامل است که به وجه او قیمت کمودیٹی در بازار انکریز شده میره یا دیکریز شده میره. در این بخش مطالعه میشه. اولین ٹاپک ماست what is market equilibrium. market equilibrium کدام حالت بازار را میگه؟ او حالت که در او خریدار راضی است که او به یک قیمت مشخصه چیز را بخره و سپلایر هم راضی است که او را بفروشه. وقتی که بازار به یه نقطه برسه، به یه حالت برسه که خریدار هم راضی است به قیمت و به کوانتیتی و سپلایر هم راضی است به قیمت و به کوانتیتی، این حالت را میگه مارکت ایکولیبریم. قیمت را مارکت ایکولیبریم پرایس میگه و کوانتیتی را مارکت ایکولیبریم کوانتیتی میگه. یعنی وہ نقطه که سر او کوانتیتی ڈیمانڈ برابر به کوانتیتی سپلائی باشه، یعنی هر دویش پارٹیز راضی باشه. بایر که است وہ فورس آف ڈیمانڈ است، سپلایر که است وہ فورس آف سپلائی است. هر دویش فورسز که است ڈیمانڈ برابر که به سپلائی برسه، این نقطه ایکولیبریم گفته میشه. یا اینطور هم تعریف میشه که وہ نقطه که سر او ڈیمانڈ کرو سپلائی کرو را قطع کنه. از این گراف بسیار واضح است. یہ بلو لائن کے نیگیٹیولی سلوپڈ است، یہ ڈیمانڈ کرو است، اور یہ اورنج لائن کے پازیٹیولی سلوپڈ است، یہ سپلائی لائن است. یہ نقطه است که سر او ڈیمانڈ کرو سپلائی کرو را قطع میکنه و یہ ایکولیبریم شد. به این نقطه ایکولیبریم پوینت است و به این نقطه ڈیمانڈ برابر به سپلائی است. قیمت اینجا به این نقطه قیمت 5 است و ڈیمانڈ یا سپلائی 3 یونٹ است که برابر است. ڈیمانڈ و سپلائی به این نقطه برابر است و قیمت 5 است. خب ما دوباره میگم که ایکولیبریم پوینت وہ نقطه که وقتی که خریدار و فروشنده به مفاهمت برسه، او راضی باشه هر دویش پارتی و ترانزکشن شوه، یعنی خرید و فروخت شوه. بایر هم راضی است که بخره، سپلایر هم راضی است که بفروشه. ما یک مثال ساده میگم که مثلا ما ضرورت به مارکر داریم و ما به دکان رفتیم، حالی ما خریدار هستیم، دکاندار سیلر است. او به ما قیمت مارکر گفت 30 افغانی، ما گفتیم 22 افغانی. حالی به 30 ما راضی نیستیم، به 22 او راضی نیست. به این وجه مارکت ایکولیبریم نیست. ما از 22 قیمت را به 25 انکریز کردیم، او از 30 افغانی قیمت به 25 کم کرد. حالی به 25 ما به حیث بایر و دکاندار به حیث سیلر راضی شدیم که ما راضی هستیم که به 25 افغانی مارکر بخریم و سیلر راضی است که به 25 افغانی مارکر بفروشه. این نقطه که شد که جایی که بایر و خریدار و فروشنده راضی شد، این را مارکت ایکولیبریم پوینت میگه. او قیمت را میگه مارکت ایکولیبریم پرایس و کوانتیتی را میگه مارکت ایکولیبریم کوانتیتی. حالی اینطور هم تعریف میشه وہ نقطه که سر او کوانتیتی ڈیمانڈ برابر به کوانتیتی سپلائی شوه، او را مارکت ایکولیبریم میگه. گرافیکلی اینطور تعریف میشه که وہ نقطه که سر او ڈیمانڈ کرو سپلائی کرو را قطع کنه، انٹرسیکٹ کنه، وہ نقطه مارکت ایکولیبریم نقطه میگه. مثلا یہ گراف است. در این گراف یہ بلو لائن که است یہ ڈیمانڈ کرو است، یہ اورنج لائن که است یہ سپلائی کرو است. سر یہ نقطه هر دویش قطع میکنه، هر دویش ڈیمانڈ کرو سپلائی کرو را قطع میکنه. اینجا قیمت که است و
5 افغانی است او تقاضا که اسو مثلا 3 است، خب پرایس 5 است، دیماند و سپلای هر دوی 3 است. مثلا مطلب این که به این نقطه دیماند برابر به سپلای است. پرودیوسر 3 یونیت را به قیمت 5 عرضه میکنه میفروشه و بایر که است او 3 یونیت را به 5 افغانی میخره. و این نقطه که شد ایره مارکت اکولیبریم پوینت میگه. adjustment towards the equilibrium. مثلا اگر بازار در حالت اکولیبریم نیست، چرا بازار در حالت اکولیبریم نیست؟ یا خو سیلر که است و قیمت زیاد میگه به این وجه خریدار راضی نیست، یا خریدار قیمت بسیار کم میته به این وجه سپلایر راضی نیست. خب یہ حالت که است ایره میگه ڈس ایکولیبریم ان دا مارکیٹ، یعنی مارکیٹ در حالت ایکولیبریم نیست، بایر اور سیلر راضی نیست. خب اگر یہ حالت بازار است، مثلا اینجا ایکولیبریم پرایس که طے شد وہ 5 است، ایکولیبریم پرایس 5 افغانی است، یہ پرایس 5 یہ ایکولیبریم است اور سپلائی 3 یونٹ است. خب آل پروڈیوسر که است وہ قیمت یعنی سیلر فروشنده او قیمت بجای 5 7 یا 8 افغانی مطالبه میکنه، یعنی از مارکت اکولیبریم پرایس از او قیمت که به او سیلر او بایر راضی است او زیاد از او زیاد قیمت میگیره یا زیاد قیمت مطالبه میکنه. خب به حالت در بازار چی حالت جوړ میشه؟ وقتی که فروشنده قیمت از ایکولیبریم پرایس بالا میخواه، یعنی از ایکولیبریم پرایس 5 او به 7 انکریز کرد و 7 افغانی از 5 زیاد است، به این وجه بایر راضی نیست. اگر بایر راضی نیست خب تقاضا کم میشه. تقاضا که کم میشه مثلا خریدار نیست، سپلایر خو سپلای میکنه، قیمت زیاد است به این وجه سپلای در بازار زیاد میاد، خو خریدار نیست، چرا که به این قیمت خریدار یا بایر راضی نیست، به این وجه مارکیت در حالت ایکولیبریم نیست، دیماند برابر به سپلای نیست. مثلا به 7 پرایس اگر یہ 7 است خب پروڈیوسر که است او سپلای زیاد میکنه، چرا که قیمت زیاد است او یہ لا آف سپلای است که قیمت همیشه کموڈیٹی سپلای زیاد میشه. خوب به زیاد قیمت خریدار نمیخره، بایر نمیخره، تقاضا نیست، به این وجه حالت در دیس ایکولیبریم رسید، یعنی دیس ایکولیبریم است. حالی چی میشه؟ قیمت زیاد است، خریدار راضی نیست، تقاضا نیست، به این وجه ستاک در کمپنی انکریز شده میره. مثلا کمپنی آیسکریم جوړ میکنه، حالی ستاک در فریزر زیاد شده میره، خود تقاضا نیست، چرا که قیمت که مطالبه میکنه سیلر فروشنده او از ایکولیبریم پرایس زیاد است. اگر از ایکولیبریم پرایس زیاد است بایر اچ نمیخره، بایر که نمیخره ستاک در کمپنی انکریز شده میره. حالی کمپنی چی کنه؟ کمپنی مجبور است که ستاک را باید لیک کنه، ستاک باید سپلای کنه، ستاک را باید بفروشه، او مجبور است که قیمت را پایین بیاره. خود به خود قیمت پایین را روان میشه. او یہ پروسیس در او حالت جریان داشته می باشه که یہ واپس قیمت به ایکولیبریم پرایس 5 افغانی میرسه. ما ایڈجسٹمنٹ ٹورڈ دا ایکولیبریم را دوباره ذرا میگم که اگر بازار در حالت ایکولیبریم نیست، ایکولیبریم حالت چی است؟ یہ است که قیمت 5 افغانی است او کوانٹیٹی سپلائی و تقاضا 3 یونٹ است. به 5 افغانی پروڈیوسر 3 یونٹ سپلائی میکنه و خریدار 3 یونٹ میخره پرچیز میکنه. یہ ایکولیبریم حالت است، خریدار هم راضی است، فروشنده هم راضی است. خو آل سپلایر چی کد؟ فروشنده چی کد؟ فروشنده قیمت را از 5 افغانی به 10 افغانی اضافه کد. قیمت که اضافه شد خریدار با این قیمت راضی نیست، تقاضا کم شد، تقاضا که کم شد سپلای زیاد است، ستاک در بازار در کمپنی انکریز شده میره،
स्टॉक ज्यादा است خود تقاضا نیست، به این وجه स्टॉक सप्लाई نشده میره. स्टॉक सेल نشده میره. सप्लाई خود زیاد شد، چرا که قیمت زیاد است. 10 افغانی از 5 افغانی 100% زیاد است. به این وجه قیمت که زیاد شد، پروڈیوسر سپلای زیاد کرد. خب به این 10 افغانی خریدار راضی نیست. حالی اگر خریدار تقاضا نمیکنه، نمیخره، خب کمپنی چی کنه؟ کمپنی स्टॉक خود در گوداون انکریز شده میره. حالی اگر این حالت بازار است، خب باید پروڈیوسر چی کنه؟ پروڈیوسر مجبور است که قیمت را واپس پایین کنه. وقتی که قیمت پایین را روان میشه، خود به خود تقاضای خریدار زیاد میشه او یه پروسس کنتینیو پیش میره. وقتی که قیمت واپس از 10 افغانی به 5 افغانی برسه، خو یه ادجستمنت towards the equilibrium شد. ادجستمنت یعنی که واپس چطور بازار در حالت اکولیبریم میرسه. خب با وجه روش خریدار او سپلایر واپس به حالت اکولیبریم بازار میرسه که فروشنده خو قیمت زیاد کرد، خو خریدار راضی نیست. در بازار ترانزکشن نمیشه، چرا که تقاضا نیست. فروشنده مجبور است که قیمت رو واپس پایین بیاره او واپس قیمت به 5 افغانی برسه. वो قیمت که به سری او تقاضا و سپلای برابر است، خریدار هم راضی است که بخره و سپلایر هم راضی است که بفروشه. خو اگر یہ حالت است که قیمت از اکولیبریم 5 قیمت 5 است، از این پایین است، قیمت 3 افغانی است، خو به یک کم قیمت تقاضا خو بسیار زیاد میشه. خریدار خوش است، راضی است که باید بخره، زیاد بخره، چرا که قیمت کم است. خو به کم قیمت پروڈیوسر راضی نیست که عرضه کنه، سپلای کنه. فروشنده راضی نیست که سپلای کنه، سیل کنه. اگین مشکل جوړ میشه. اگر فروشنده راضی نیست، قیمت کم است، خریدار راضی است، تقاضا زیاد است، خو پروڈیوسر به کم قیمت راضی نیست. به این وجه در بازار قلت جوړ میشه. قلت که جوړ میشه، آل خریدار راضی است که زیاد قیمت بتا، خو باید شی بخره. به این وجه قیمت خود به خود واپس به طرف اکولیبریم روان میشه. این قیمت انکریز میشه، مسلسل انکریز میشه ترو پوینت که به اکولیبریم پوینت برسه. اکولیبریم پوینت 5 افغانی است. خو بازار واپس ادجست شد به طرف اکولیبریم. یعنی ادجستمنت اگر در حالت اکولیبریم نیست، بایر او فروشنده، خریدار او فروشنده راضی نیست، خو بروش خریدار او بروش سپلایر فروشنده خود به خود یہ بازار به اکولیبریم میرسه. Changes in market equilibrium, comparative static analysis. آلی اکولیبریم حالت به وجه کدام عوامل از یک اکولیبریم به دیگر اکولیبریم چینج میشه. در این بخش خوانده میشه که مختلف عوامل که به وجه او بازار از یک اکولیبریم حالت به دیگر اکولیبریم حالت چینج میشه. به این وجه ایره کمپیریتیو استاتیک انالیسیس میگه که ما مقایسه میکنیم، موازنه میکنیم در مابین یک اکولیبریم and دوم اکولیبریم، در مابین یک حالت بازار او دوم حالت بازار. یہ خوانده میشه. Changes in market equilibrium, the impact of different events on the market equilibrium. یعنی we will study in here که changes in market equilibrium position. یعنی market equilibrium چطور از پوزیشن اول چینج میشه. مثلا یہ بلو لائن یہ ڈیمانڈ کرو است، یہ اورنج لائن یہ سپلائی کرو است. سر یہ نقطه ڈیمانڈ اور سپلائی کرو منقطع شد، نقطه تقاطع است. اینجا قیمت که 5 است اور 5.8 است اور ڈیمانڈ اور سپلائی کی برابر است و 4.4 است. یعنی ڈیمانڈ برابر با سپلائی است. یہ اول حالت اکولیبریم است. در این حالت بازار قرار داره. آلی و کدام عوامل است که به وجه او بازار از این حالت
از این اکولیبریم به دوم اکولیبریم چینج میشه. اول ما علت نوشته میکنیم او سمر سیزن است. سمر سیزن موسم گرما، موسم که بسیار گرم میشه تقاضا به آیس کریم زیاد میشه. مثلا کمودیتی آیس کریم است، کمپنی آیس کریم جوړ میکنه، مردم آیس کریم را تقاضا میکنه. کمودیتی اینجا ما که در نظر گرفتیم وہ آیس کریم است. موسم سمر سیزن است، بسیار گرم سیزن است. حالی در یک گرم سیزن به وجه گرمی تقاضای مردم به آیس کریم زیاد میشه. مردم راضی است که به هر قیمت آیس کریم را بخره. به این وجه چی شد؟ یہ بسیار زیاد تقاضا به وجه گرم سیزن قیمت کمودیتی را بالا میکشه، قیمت کمودیتی را انکریز میکنه. سمر season is very hot, that is why the people are ready to purchase the ice cream at any high price. یعنی demand is very more. تقاضای مردم که آیس کریم بخره و زیاد است. علت چی است؟ موسم گرما علت است. به وجه گرم موسم تقاضای مردم به آیس کریم زیاد شد. تقاضا که زیاد شد، یہ زیاد تقاضا قیمت آیس کریم را بالا میکشه، او را بالا کش میکنه. او که بالا شد قیمت زیاد شد. به این وجه قیمت که زیاد شد پروڈیوسر سپلائی هم زیاد کرد. اول تقاضا بلو لاین بود، سپلائی اورنج لاین بود. خو یہ نقطه ایکولیبریم بود. آلی به وجه زیاد تقاضا، به وجه موسم گرما تقاضای مردم زیاد شد. تقاضا از بلو لاین به لاین یلو شفت شد. او یہ دوم نقطه است که اونجا یلو لاین یعنی لاین تقاضا، اورنج لاین یعنی لاین سپلائی را ختم میکنه او ایکولیبریم از یک پوینت اول به یک پوینت دوم شفت شد. خود در این حالت اگر ببینین محصلین و محصلات عزیز، قیمت هم اضافه شد او کوانتیتی سپلائی هم اضافه شد. ما دوباره واضح میکنیم changes in market equilibrium comparative static analysis. در این بخش ما از یک زیاد equilibrium پوزیشن را مطالعه میکنیم که او کدام علت هست که به وجه او مارکت از یک equilibrium به دیگر equilibrium چینج میشه. او یا خود دیماند کرو بالا شفت میشه یا پایین شفت میشه، یا سپلای کرو بالا شفت میشه یا پایین شفت میشه. خود به خود ایکولیبریم اول به ایکولیبریم دوم چینج میشه. Changes in market equilibrium position, the impact of different events on the market equilibrium. The first impact, summer season. مثلا موسم بسیار گرم است، کمودیتی آیس کریم است. با وجه زیاد گرمی تقاضا به آیس کریم زیاد شد. مردم راضی است که هر قیمت بتا خو آیس کریم بخره. به این وجه زیاد تقاضا که است دیماند کرو بالا شفت میشه. دیماند کرو بالا شد به این معنی که تقاضا انکریز شده میره او تقاضا که زیاد شد یہ قیمتا را هم بالا میکشه. وقتی که تقاضا زیاد شد یہ زیاد تقاضا قیمتا را بالا میکشه. Upward pressure on the price. When demand is more, this increase in demand will pull the prices up. زیاد تقاضا که است او قیمتا را بالا میکشه. خو اینجا به وجه سمر سیزن دیماند زیاد شد. به این وجه یہ بلو لاین فرسٹ ڈیمانڈ کرو اس، اورنج لائن فرسٹ سپلائی کرو اس ایک ایکولیبریم بود. آلی ڈیمانڈ کے زیاد شد، ڈیمانڈ کرو بلو از بلو با ڈیمانڈ یلو شفت شد، بالا شفت شد. علت چی است؟ زیاد گرمی. بوجه زیاد گرمی تقاضا با آیس کریم زیاد شد. به این وجه زیاد تقاضا کی است او قیمت آیس کریم را بالا میکشه. خود در این بخش در این مرحله قیمت آیس کریم هم انکریز شد او سپلای آیس کریم هم انکریز میشه. چرا که وقتی که قیمت زیاد میشه از 5 به 5.8 خود به خود پروڈیوسر سپلای زیاد میکنه از 3 به 4.4. اینجا در حالت ایکولیبریم پرایس 4.2 بود
सॉरी اینجا ये कीमत 5 بود और सप्लाई 30 यूनिट بود. आले कीमत چی شد؟ از 5 به 5.8 انکریز شد. از سپلای از 3 به 4.4 یونیت انکریز شد. خو از اول اکولیبریم پروڈیوسر به دوم اکولیبریم شفت شد او ایره میگه چینج ان اکولیبریم. increase in number of sellers ये एक دیگه एग्जाम्पल است. اگر کمپنی ها در بازار زیاد میشه خو خود به خود کوانتیتی سپلای زیاد میشه. اگر سپلای زیاد میشه خو سپلای کرد به طرف راست یا رایت ورد شفت میشه. ये ग्राफ است که مارکت اکولیبریم را نشان میده. ब्लू लाइन डिमांड लाइन اول است، اورنج लाइन सप्लाई लाइन اول است. ये نقطه است که اونجا هر دویش ختم میکنه. ये نقطه مارکت اکولیبریم نقطه گفته میشه. اینجا डिमांड برابر به سپلای است. قیمت क्या است؟ पूरा मार्केट इक्विलिब्रियम प्राइस में गा. सप्लाई क्या है? पूरा मार्केट इक्विलिब्रियम सप्लाई क्वांटिटी में. क्वांटिटी क्या है? मार्केट इक्विलिब्रियम क्वांटिटी है. ये नुक्ता अवलीन इक्विलिब्रियम है. आले ما از اول इक्विलिब्रियम به دوم شفت شد. علت چی است؟ نمبر اف سیلرز انکریز شد. کمپنی ها در بازار انکریز شد. کمپنی ها که انکریز شد خود به خود سپلای انکریز میشه. سپلای کرو بالا شفت میشه. ये ओरिजिनल सप्लाई कर्व بود. اینجا डिमांड कर्व را قطع کرد. आले ये به طرف راست بالا شفت شد. येलो लाइन न्यू सप्लाई است. ये از اورنج به येलो تبدیل شد. یعنی سپلای انکریز را نشان میده. او ये نقطه است که اونجا डिमांड कर्व सप्लाई कर्व را قطع میکنه. خو وقتی که سپلای زیاد میشه در بازار قیمتای کمودیटी پایین میاد. به این وجه قیمت از 5 اینجا قیمت چی بود؟ 5.8 بود. اینجا قیمت ये 5 بود. आले با وجه نمبر اف کمپنی ها قیمت به 4.2 کم شد. چرا که وقتی که سپلای انکریز میشه زیاد سپلای در بازار میرسه قیمت کمودیटी دیکریز میشه کم میشه. خو اینجا هم سپلای زیاد شد. اورنج लाइन به طرف راست بالا شفت شد. به این وجه زیاد سپلای کیا شو قیمت پایین میاره. اینجا در این حالت قیمت کمودیटी کم شده میره خو کوانتیتی سپلای در بازار انکریز شده میره. ما ذرا یک زودتر دوباره میگم چینجز ان مارکت اکولیبریم. मार्केट इक्विलिब्रियम वो नुकता मेगा कि उनजा डिमांड कर्व सप्लाई कर्व را قطع میکنه یا वो नुकता कि सर्वो खरीदार और फरोशंदार राजी باشه. आले ये چطور چینج میشه؟ ये नुकता با وجه مختلف عوامل چینج میشه که از او یک ما گرفتیم سمر سیزن. سمر سیزن مطلب اگر موسم بسیار گرم است خو مردم زیاد تقاضا با آیسکریم میکنند. تقاضا که زیاد میشه डिमांड कर्व بالا शिफ्ट میشه. ये लाइन डिमांड است او وقتی که تقاضا به وجه موسم گرما زیاد شد ये به یلو लाइन शिफ्ट شد. خو از این نقطه تقاطع به دوم نقطه تقاطع پروڈیوسر چینج شد او ये دو اکولیبریم است. به این وجه ما را مقایسه میکنیم. ये دوم इक्विलिब्रियम निशान میتا که تقاضا زیاد شد او زیاد تقاضا قیمتا را بالا میکشه او وقتی که قیمتا زیاد میشه پروڈیوسر سپلای هم زیاد میکنه. به این وجه डिमांड कर بالا شفت شد. इक्विलिब्रियम از اول حالت به دوم انتقال شد.